زن بیچاره نوزاد 5 ماهش رو بغلش گرفته بود و التماس میکرد از خونش بگذره. اما اونایی که با لباس نظامی وارد خونش شدن رو تصمیمشون جدی بودن و زجرها و گریه‌های عاطفه هم تأثیری رو تصمیمشون نداشت. اولین گلوله به پایین تنه عاطفه خورد و به زمین افتاد. اون از شدت درد به خودش میپیچید و فریاد میکشید. اما هنوزم نوزادش رو محکم بغلش گرفته بود که یکی از اون 2 بیشرفا به عاطفه نزدیک شدن و بچه رو از بغلش کشیدن بیرون و بعد هم مادر 17 ساله رو به رگبار بستن. پرونده این جنایت تلخ و دردناک 10 بهمن 1403 باز شد. جایی که یه زن 17 ساله به نام عاطفه ثقیبی در منطقه شعیبیه شوشتر با شلیک 16 گلوله تو خونه خودش کشته شد. اونم در حالی که به محض ورود قاتلین شوهرش از ترس فرار کرد و عاطفه در حالی که نوزاد 6 ماهش رو تو آغوش داشت کشته شد. محل وقوع قتل یعنی شعیبیه از توابع شهرستان شوشتر تو استان خوزستانه و در مسیر شوشتر به اهواز قرار داره. منطقه عشیره نشین و به شدت سنتی و تعصبی، جایی که مردای سر تعصب و ناموس با هیچکی شوخی ندارن و سر زن و بچه و خواهر و مادر خودشون هم به راحتی میبرن. عاطفه هم قربانی همین تعصبات شد. اون در حالی که فقط 15 سالش بود کاری کرد که برای مردای این منطقه خط قرمز بود و با اینکه خیلی سعی کرد اشتباه و از خط قرمز رد شدناشو جبران کنه، اما دیگه یه سری برای کشتنش قسم خورده بودن و براشون مهم نبود که عاطفه با تمام وجود برای زنده موندن و بخشیده شدن تلاش میکنه. برای روایت این جنایت هولناک صبح روز 10 بهمن 1403 به رسانه‌های محلی شوشتر راه پیدا کرد و با گذشت چند ساعت با آثارهای وحشتناکی در شبکه‌های اجتماعی پیدا کرد، باید به 2 سال خورده قبل از جنایت برگردیم، یعنی تابستون 1401، جایی که برای عاطفه 15 ساله خواستگار اومد. خواستگارش پسر بیکار و کم سن و سالی بود که میخواست با عاطفه ازدواج کنه. البته قبل از اینکه خانواده پسر پیغام بفرستن برای خواستگاری، خبری تو اون شهر کوچیک پیچیده و دهن به دهن شده بود که اون 2 با هم رابطه داشتن و دوست بودن. مسئله که شوخی بردار نبود و حتی میتونست به قیمت جون دختره تموم بشه. واسه همینم پسر تو سن 16 سالگی مادرش رو فرستاد خواستگاری عاطفه 15 ساله تا عقدش کنه که یه وقتی دختره به جرم دوست پسر داشتن بلایی سرش نیاد. خواستگاری با جواب نه قاطع بابای عاطفه روبرو شد و حتی پدر و برادرای عاطفه تهدید کردن که اگه یه بار دیگه اونو دور بر عاطفه ببینن یه بلایی سرش میارن. اما این تهدیدای پدر عاطفه نه تنها کارساز نشد که اون 2 نوجوان بی خیال عشق و عاشقی نشدن و برای رسیدن به هم از خونه فرار کردن. اونا از شعیبیه زدن بیرون و یه مدتی هم خودشونو گم و گور کردن. خانواده پسره وقتی از ماجرا مطلع شدن، واسه اینکه خونی ریخته نشه بزرگای عشیره رو جمع کردن تا یه جورایی با کدخدامنشی سر و ته قضیه رو هم بیارن و ضمن دلجویی از پدر عاطفه اونو راضی کنن تا به ازدواج رضایت بده و عاطفه رو برای پسرشون عفو کنن و اشتباه بچه‌ها رو بی سر و صدا حل کنن. نشست بزرگای عشیره با حضور 2 طرف دعوا برگزار شد، یعنی هم پدر و برادرای عاطفه بودن و هم پسری که عاطفه به خاطر اون از خونه فرار کرده و هم پدرش. عاطفه فرار کرده بود و این شوخی بردار نبود. همه میدونستن اگه عاطفه رو به پدرش تحویل بدن قطعاً اونو میکشه و این بی‌ناموسی تو اون جامعه سنتی بسته جز با کشتن دختری که بی‌آبرویی کرده پاک نمیشه. به همین خاطر برای نجات جون دختر 15 ساله تونستن پدرش رو راضی کنن که با دریافت حق فصل از کشتن صرف نظر کنه و رضایت بده اون 2 ازدواج کنن. تو اون مناطق عشیره نشین خوزستان رسمی وجود داره به اسم فصل و یا حق فصل، به این معنا که تو دعوای 2 طرف که به هر دلیل ایجاد بشه، وقتی مقصر ماجرا معلوم و بزرگای عشیره نمیخوان کار به دادگاه و شکایت و انتقام گیری و خونریزی بکشه، میانجیگری میکنن و طرفی که خسارت وارد کرده
خسارت رو با وجه نقد جبران میکنه و طرف دیگه هم با دریافت پول از دعوا و شکایتش کوتاه میاد و جلوی بزرگای عشیره قول میده دست از دعوا و درگیری و اختلاف بکشه و کوتاه بیاد. تو ماجرای عاطفه هم همین اتفاق افتاد. خانواده پسری که عاطفه به خاطر اون از خونه فرار کرده بود در سال 1401 600 میلیون تومان به پدر عاطفه پرداخت کردن تا خسارتی که به آبرو و ناموسش خورده بود جبران بشه و اونا هم در عوض جلوی بزرگای عشیره وعده دادن نه موضوع فرار اونا رو به دادگاه بکشونن و نه دیگه کاری به کارشون داشته باشن. شناسنامه عاطفه رو هم دادن تا اونا بتونن عقد کنن. زمستون 1401 پدر عاطفه به محضر رفت و با دریافت چک 600 میلیون تومانی به عقد دخترش رضایت داد. ظاهراً همه چی با پرداخت حق فصل به خوبی و خوشی تموم شده بود. اما همون موقع هم نزدیکای این دو خانواده میگفتن بعید پدر عاطفه بی خیال فرار دخترش بشه و از این بی‌ناموسی کوتاه بیاد. حتی بعضیا میگفتن از پدر عاطفه شنیدن که بعد از گرفتن پول گفته اینا فکر میکنن من بی خیال شدم اما بالاخره یه روزی میکشمش. بی‌ناموسی با پول پاک نمیشه و فقط با خون پاک میشه. عاطفه عقد کرد و رفت سر زندگی خودش. چند ماه بعد باردار شد و بچه‌اش هم به دنیا اومد. زندگیش در معمولی ترین حالت ممکن بود و تقریباً اهالی منطقه هم ماجرای فرار عاطفه و حواشی بعدش رو فراموش کرده بودن و اونو به عنوان یه زن شوهردار و مادر یه نوزاد میشناختن که خبر قتل فجیع عاطفه اهالی شعیبیه رو تو شوک فرو برد. عاطفه بامداد روز 10 بهمن 1403 تو خونه خودش به قتل رسید. ریشه قتل هم برمیگشت به همون ماجرای 2 سال قبل. پدر و برادرش لباس مبدل نظامی تنشون کرده بودن تا بتونن نیمه شب به راحتی اسلحه حمل کنن و وارد خونه عاطفه بشن. اونا زنگ یکی از همسایه‌ها رو میزنن و میگن دنبال یه متهم اومدن و وارد خونه میشن. پشت در خونه عاطفه که میرسن با شلیک گلوله در رو میشکنن و ساعت 4 صبح وارد میشن. شوهر عاطفه با دیدن پدر و برادر عاطفه که اسلحه به دست وارد خونه‌اش شدن فکر میکنه سراغ اون اومدن و از ترس خودش رو از بالکن خونه پرت میکنه پایین و فرار میکنه. اما اونا نه کاری با شوهر داشتن و نه نوزادش. اونا برای یه انتقامگیری ناموسی اومده بودن و میخواستن پرونده دخترشون که 2 سال پیش از خونه فرار کرده بود و برای همیشه ببندن. عاطفه با تمام وجودش نوزادش رو تو بغلش گرفته بود و برای زنده موندن التماس میکرد. اولین گلوله ها به پایین تنش شلیک میشه و وقتی مادر 17 ساله میفته زمین بچه‌ش رو از آغوشش میکشن بیرون و عاطفه رو به رگبار میبندن. به گزارش پزشکی قانونی عاطفه با شلیک 16 گلوله در جا کشته شده. برادر عاطفه هم کل ماجرا رو گردن گرفته و خودش رو به عنوان قاتل معرفی کرده. پدر هم برای ساعتی بازداشت شده اما با قرار وثیقه اومد بیرون. پدر همون ساعت اولیه بعد از آزادی تو دادسرا حاضر شده و گفته میخواد به عنوان ولی دم رضایت بده. ولی تا زمانی که کار به دادگاه نکشه رضایت به کاری نمیاد و قاتل فعلا باید تو حبس بمونه. اما اونطوری که از شواهد ماجرا معلومه قطعا خبری از مجازات سنگین نیست و دیر یا زود برادر عاطفه با رضایت اولیاء دم میاد بیرون. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودین. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بذارید و اگه هنوز عضو کانالمون نشدین با عضویتتون از ما و فعالیتامون حمایت کنید.